استاد امین، من با غریبی اومدگی به نیت 3 ماه اویلم در تاجیکستان. من بین همین کار با من با مشکلی برومد. من مقصد چی قدر حق دارم که از اویله دور مقصد مهاجرت کنم؟ مسئله اول از همسر چقدر دور زندگی کردن. بعضی علما 4 ماه و بعضی علما 6 ماه گفتم. یعنی از این زیاد زنک حق دارد که طلب کند شما را. وقتی که طلب کرد باید اجابت کنید. مثلا زنی که از شوهرش طلب کند که مردک بیا به نزدم که دیگر طاقت نمی کنم، اجابت کنید و بی‌پروایی نکنید در این مسئله. و زنها را واقعا این یک مصیبت بزرگ آمد به سری مردم ما که همیشه از همسرها در جدایی زندگی میکنند. واقعا برای من نامه های زیاد آمده است از خیانت زنها، لیکن اون خیانت زنها هم آخر سبحان الله بعضی خیانت ها با بعضی نزدیکان دل آدم را ریش ریش میکنه. جوانی نوشت که پدرم با همسرم زنا میکند، چیکار کنم؟ یعنی مشکلی ها زیاد است برادرای عزیز. همسرهای خود تنها نگذارید و اینم از 4 ماه زیاد نباشد یا 6 ماه بنابر قول بعضی علما. و اگر رفت و زنی به تقوا و زنی که مثلا واقعا وضعیت شوهرش بیزیب هست را برفت آمد خراجات ندارد، مثلا مشکل باشد، صبر میکنم. مقصد یعنی که باوری داشته باشد و اونم برای شما باوری دهد، یعنی اجازت دهد، یعنی میتواند زندگی کنید. دور و دراز باشد، یعنی به اجازت زن البته. الله تعالی نصرت دهد. الله تعالی این مشکل ها را از سر ما دور کند. خلاصه کوشش کنید برادرها از همسراتون دور نباشید. گاه ها بعضی برادرها همسراشون در تاجیکستان است، اگر بر وقتتر یک چیپته هواپیما خرند برای رفت و آمد در مدت 3 روز مثلا، گاه ها ارزان می شود. اگر خریده مانند و رفته زیارت کرده بیانم می شود، چون که همان پول کتی گناه هم میکنن گاه ها. و گاه ها مردی که همسرش در کشور است، در پیشش نیست، 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت 5 ساعتی عمر خود را در تلفن میگذراند. این ضایع وقت است. هر یک ساعتی شما میدونید چند قدر پول است. اگر این قدرش دانید، پول یافت کرده میشد، لیکن ایام جوانی به پول هم خریده نمیشد، عمر خریده نمیشد. شخصی که 30 ساله شده است میتواند گشته 29 ساله شود، بگذار به 1 میلیون دلار باشد یا 1 میلیارد دلار باشد، نمیشود. بنابراین از همه ضرری که انسان از دست میتد این ضایع کردن وقت. این پول هیچ قدر ندارد در نزد وقت. قیمتترین مالی که شما دارید وقتی که شما دارید. 2 ساعت 3 ساعت برنامه های بی معنی در همین تیک تاک و اینستاگرام و بیهوده وقتی خود را ضایع میکنند. اگر بیهوده بیگناه باشد و گناه باشد با گپی دیگر است، یا مشکلی دیگر، مصیبتی دیگر است. وقتی خود را ضایع میکنید، همان پول همان مال لیکی به زن صرف میکردید به همینجا صرف شده ایستاد. برای چی؟ برای آنکه شما از حساب کاری پگاهینه امروز در اینترنت بازی نشستگی هستید. او به پگینه کارتان به مبلغی که جمع میکنید ضرر دارد، به کاری که فردا میرید ضرر دارد، برای اینکه شما از حساب کاری پگاه حساب خواب وقتی خود را ضایع کرده ایستاده اید. اگر همسرتان در برتان باشد بر وقت خواب میکنید، آرام میگیرید. بنابراین این چیزها رو به ترازو مانید برادرها، حرکت کنید. یعنی که این مقدار معین برای تا یک گرفتنی ویزا، تا یک گرفتنی بلیط، تا یک گرفتنی کار، تا یک پیدا کردن یک حجره خانه موقتا بار 2 مراتب 3 مراتب میلش، لیکن همیشه از همسرتون دور زندگی نکنید. بعضی برادران نوشتن که 30 سال اینجا ما در مهاجرت هستیم، فقط هم 1 ماه 2 ماه زنامو میبینیم. خیلی نشود برادرها.